یک دختری که مبارز بود، یک دختری که برای سخن حق و برای آزادی حرف میزد و میخواست که زنانی دیگر، مردمانی دیگر از بند جنگالت رها شوند، نه تنها ما رو با امنیت شوریه بلکه جهانی رو به خطر آورد. و این یک خدای آغوش، یک سیله وحشیان در روزی روشن دختری را که برای خریدن دفترچه به جا رفته بود و مسجد رفت و از پدرش همگی $2 گرفت که میخواست دفترچه بخرد و این دختری که در راه علم و در راه معرفت و در راه آزادی قربانی شد. نگذاشت که من خاموشی را اختیار کنم. من برای خودم محکم گرفتم وقتی که کابل عزیز محکم شد، لباس سیاه ببر کرد، وقتی که زنان با جسارت کابل واکنش‌های خیلی زیاد نشان دادند، این درد بزرگی بود که من فکر می‌کنم هر اجازه‌دار آن را در یک حدود احساس کرد. فرخنده برای همه زنان رمز آزادی است، رمز مبارزه است و فخر افغانستان است.